خب سلام بچه ها، من رام هستم و اینکه امروز اومدیم ساختمون مخابراتی بسازیم و این از اسکلت بندیشه. خب این چند روز ما ویدیو نذاشتیم و اینکه این کارایی داشتیم همین. خب من اسکلت بندیشو کردم به این شکل و این وسط ها رو که پر نکردم میخوام شیشه بذارم. حالا اینجاشم همینطوری دری بذاریم، آخر ما یادمون میره. خب ما اول باید شیشه هاشو بیاریم. شیشه این داخل ساختمونش باید شیشه هاش بیرنگ باشه، برای همین به این شیشه ها نیاز داریم. بریم برای بقیهش. بذار فکر کنم هوا تاریکه، برای همین نگاه کردیم. فکر کنم میتونم بخوابم. نه نمیتونم. تو وقتی ما این شیشه ها رو که پر میکنیم یه خونه قشنگ تر میشه. باید سریع کنیم که هنوز کلی کار دیگه داریم. خیلی قرار باحال بشه. الان دیگه فکر کنم بتونیم بخوابیم. واه آها دیدی گفتم. خب بعد بلند میشیم، شیشه ها رو میذاریم و طبقه اول شیشه هاش تکمیل میشه. خب طبقه اول شیشه هاش تکمیله. خب حالا ببینیم زمینش رو بسازیم، یعنی سقف طبقه اول، یعنی زمین طبقه دوم میشه که باید انجام بدیم. و تا الان ما اینقدر سقفمون رو پر کردیم، باید شیشه های طبقه دومم کلی کار انجام بدیم و همین. ویدیو قبلی که یادتون باشه خونه ویلایی ساختیم، یعنی پارت 4 شهرمون و الان پارت 5 رسیدیم. خب این از سقف شد. این از سقف طبقه اولمون. و اینکه چیزی بگم، ما اینجا رو زمین کردیم، جلوی ایشون خونه ساختیم و اینجا هم پارکینگ نداره، فقط اینجا رو یکم چیزش کنیم، اینجا باید پارک کنن دیگه. بریم برای شیشه های طبقه دوم.
مخابراتی دیگه. بعد مخابراتی میدونی چیه؟ مثلا کار آنتنا و اینا، چون میخوایم اینجا رو بکشیم تا اون بالا. خب این هم شیشه های طبقه دوممون و بریم سقف طبقه دوممون که چقدر فاصله شد اینقدر. نمیدونستم فاصلهش اینقدر کم، بهش بیشتر میکردم. حالا نداره. خب تا اینجا ما اینا رو چیز کردیم، اینجا سقف درست کردیم و دیگه آخراشو هیچ وجه نگران نباشید. قرار اینا رو با نور و اینا هم تزیینش کنیم و بالاش کنیم چیزش. ما با بلاک نمیاریم سیم مخابراتیشو بالا و با چیز میاریم اون چیزایی تو اند هست نورایی از اونا. بریم برای شیشه های طبقه آخر. دیگه بدونید که دیگه آخرش. چه صدای زامبی دریایی میاد؟ رو ساکت باشین، یاد خور و پف میفته. و اینم از شیشه های طبقه آخر که واقعا باحاله. سقفم بذاریم سریع.
خب اینم از این. آقا این شکلی میشه. چقدر زیبا شد. حالا ما اینجا این شیشه از این اسمشون یادم رفته، نمیدونم اسمشون چیه، ولی بازم میگردیم دنبالش. اینا اندراد. خب میایم اینجا البته اول باید بلاک بذاریم، 3 تا بلاک و میکشیمش بالا. بچه لایک و ساب و کامنت فراموش نشو، همینطوری یه کامنتی بذارید دلمون شاد شه و از این حرفا. بله لایک و ساب فراموش نشو. سرزمین زیبایی به به، کنار این ساختمونای زیبا هم شهرمون دیگه داره تکمیل تر میشه و تا اینجا بردم بالا خوبه. خوبه. خب اینجاش هم چیزی کنیم، با نور تزیین میکنیم. بچه کنم اینجا. بعد خب اینم از این. حالا این جلوی ها رو فقط ما اینطوری رو نهش بکن. اینجا رو هم ما به یک شکل باحال و شیک میاریم اینطوری. اینم همینطور. خب اینم از چیز مخابراتیمون، برج مخابراتیمون که تا اون بالا کشیده شده. بخوابیم و بیاییم با هم چکش کنیم و ببینیم. آتیشه بکن آتیش گرفت. خب اینم از چیز مخابراتیمون. امیدوارم از این ویدیویی که براتون گرفتم خوشتون اومده باشه. لایک و ساب و کامنت فراموش نشه. کامنت رو همینطوری عالی یه چیزی بزنید و حتما سابمون کنید و لایک کنید. تا ویدیوهای بعد فعلا بای بای.